انسانهای بزرگ و نیک محضر اهل مهربانی اند. اینجا مؤسسه خیریه حضرت مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف استان زنجان هست. مرا باشد از درد طفلان خبر، که در طفلی از سر برفتم پدر و مادر ارجمند زنده یاد حاج رجب علی مقدم در طفولیت ایشان دار فانی رو ودا گفتند و با درد ایتام ایشان آشنایند. سال 1373 که مؤسسه خیریه مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف تأسیس شد، پای کار زنده یاد حاج رجب علی مقدم حاضر شدند. از همان سال رئیس هیئت امنای مؤسسه بودند و چندین واحد رو هم خودشون ساختند و پیشکش جامعه هدف ایتام عزیز و خانواده هاشون کردند. در ساخت و تجهیز این ساختمان مؤسسه خیریه حضرت مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف استان زنجان، حاج رجب علی مقدم نقش بسزایی داشتند. جالب، ایشان در اعیاد مختلف مذهبی و ملی برای دلنوازی از ایتام هدایایی رو در نظر می گرفتن و عموما سعی می کردن خودشون هم حاضر بشن کنار این بزرگواران. ویژه در جشن قدیر، شبهای قدر، در جشن ویژه ولادت آقا امیرالمؤمنین حضرت علی علیه السلام پای کار حاضر بودند و دلنوازی می کردند و به هم نشینی با ایتام می نازیدند و پای صحبت این عزیزان می نشستند و گره گشایی می کردند. ایشون با مؤسسات خیریه که همانند غریبان همکاری داشتن و عمده موضوع هیئت امنای ما بودن. یه زمانی هم موضوع دیگه بودن تا آخر چیز زمان شد. در ارتباط تأسیس ساخت این مؤسسه، یک ساختمان مادر، ساختمان آموزش، کلاً سفت کاریشون انجام دادن. عمر پرثمری داشتند. خوشا به سعادتشان از این دنیای فانی برای سرای باقی چه توشه‌ای برگرفتند. راهشان پرره. تو را ای کهن بوم و بر دوست دارم. سلام عاشقان میراث فرهنگی، سلام مردمان نیکندیش. ریشه ها به ما میگویند ما متمدنتر از آنیم که میپنداریم. اینجا زنجان قطعه ای از کهندیار ایران زمین با آن پیشینه عظیم تاریخی و تمدنی و عمارت دارایی زنجان که مرمت، تعمیر و احیای این بنای تاریخی به واسطه همتی که خانواده معزز زنده یاد خیر ارجمند حاج رجب علی مقدم داشتند به زیبایی صورت پذیرفته. حتی برای زیرساختایی که در حال فرسوده شدن بود و برخی از بین رفته بود همت بلند داشتند و حال موزه مشارکتی صنایع دستی استان زنجان، نمایشگاه این موزه مشارکتی به نام زنده یاد حاج رجب علی مقدم، آماده بازدید عاشقان میراث فرهنگی است. با هم بریم به داخل مجموعه و بیشتر آشنا بشیم. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. با استعانت از درگاه حق تعالی و در سایه توجهات حضرت ولی عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و با گرامی داشت یاد و خاطره 3535 شهید استان زنجان مقارن با سفر پرخیر و برکت ریاست محترم جمهوری اسلامی ایران جناب آقای دکتر رئیسی و هیئت محترم دولت، عمارت تاریخی دارایی به عنوان موزه مشارکتی صنایع دستی استان زنجان
با همت خانواده زنده یاد حاج رجب علی مقدم مرمت، احیا و تجهیز گردید و در آبان ماه سال 1400 افتتاح و مورد بهره برداری قرار گرفت. مبارک است انشاءالله. زنجان در عرصه صنایع دستی ویژه کارد و چنگال و چاقو قدمتی دیرینه داره و جالبه که خانواده محترم زنده یاد حاج رجب علی مقدم هم برای حفظ میراث فرهنگی استانمون همت بسیار افزون داشتن. طبقه همکف امارت دارایی هست و اختصاص داره به موزه مشارکتی زنده یاد حاج رجب علی مقدم که بازدیدی هم خواهیم داشت از این مجموعه. و من اینجا خانم کشمیری رو هم میبینم، راهنمای محترم این موزه. سلام بر شما، حالتون خوبه؟ وقت علی بخیر باشه خانم کشمیری. خدا قوت. گنجی است این آثار تاریخی. من آنچه که شنیدم با توجه به اینکه 100 قطعه اشیاء تاریخی بسیار ارزشمند رو خانواده زنده یاد حاج رجب علی مقدم در همین طبقه همکف امارت دارایی که موزه مشارکتی زنده یاد هم هست اهدا داشتن، عموما به دوره قاجار مربوط میشه تا معاصر، همینطوره؟ بله. آثاری که هدیه شده؟ بله همیشه دیگه. بله. توضیحات کاملتر رو از زبان شما بشنویم. این ساختمون دارایی سال ساختش به 1316 میرسه، معماریش به دوران پهلوی میرسه. بله. و خانواده آقای مقدم اینجا رو بازسازی کردن، 3 طبقه‌ش هم. بعد میراث خانوادگی خودشون رو بردن برای معرض دید مردم. دست مریضه. در حوزه صنایع دستی استانم زنجان، خانواده محترم زنده یاد حاج رجب علی مقدم پیشینه تاریخی رو میشه در خانوادهشون جستجو کرد. حاج جلیل ارتیشه‌دار که پدر خانم زنده یاد حاج رجب علی مقدم هستند و کار رو زنده یاد در کنار ایشون آموختند و کار رو ادامه دادند. چهرهشون هم اینجا مشخص هست، روحشون شاد باشه. توضیحات کامل رو خانم کشمیری به ما خواهند داد، راهنمای مجموعه. اتفاقا یک کار بسیار ارزشمند مسی هم اینجا هست که به همون دوران فعالیت حاج جلیل ارتشه‌دار زنده یاد برمیگرده، درسته؟ بله. این بشقاب که اینجا میبینین همون دور که اینجا نوشته شده پدرزن مرحوم آقای رجب علی مقدم که حاج جلیل ارتشیدار باشه، بشقابی که ساختن مهر خودشون روشون زده. بله، خیلی هم جالبه. حالا همکارا حتما میگیرن، کاملا مهرشون هم مشخصه، مهر حاج جلیل ارتشه‌دار عزیز که روحشون شاد باشه. در حقیقت پدر بزرگ خانواده زنده یاد حاج رجب علی مقدم از طرف مادری بحث کار مصر و احیای اون رو ادامه دادن، پیگیر شدن تا به این نسل رسیده. توضیحات کاملی دارید در این مورد؟ نه همین. بله، خیلی سپاسگزارم. بریم اونجا رو هم ببینیم.
خانم کشمیری، ما هم دوره‌های مختلف رو اینجا میتونیم ببینیم، آثار صنایع دستیش رو. به کدوم دوره مربوط میشه؟ این به دوره افشاریه مربوط بله. میشه، اون به دوره قاجاری. دوره قاجاری. و ما اینجا هم خیلی از غرفه‌هایی رو که دیدیم عموماً هم آثار دوره قاجاری خیلی هم چشمگیر بود. به شما و همه همکارانتون هم خدا قوت میگیم سلامت. و کماکان خانواده محترم زنده یاد حاج جبلی مقدم برای فرهنگ، برای جریانسازی فرهنگی که تمدن و همینطور تاریخ کهنمون رو بیشتر بشناسیم و حفظ کنیم همت بلند داشتن. در فرش و خط و نغمه، در شعر و ترانه، فرهنگ و زبان، گویش هر کوی و کرانه، در خشت و در آینه